آیا بجز چله‌نشینی روش‌های دیگری برای موفقیت در علوم غریبه موجوده؟ مطمئنا شما عزیزان خیلی به این مسائل فکر میکنید و برای اینکه بتونید در علوم غریبه به موفقیت برسید حتما فکر کردید که آیا راه‌های دیگری هم هست که بتونید در این راه موفق باشید. امروز در این برنامه برای شما گرامیان در مورد این گونه مطالب صحبت میکنم و برای شما خواهم گفت که انشالله بتونید از چه طریقه‌های دیگری در علوم غریبه موفق بشید. با من در ادامه همراه باشید تا این مطلب رو به طور کامل براتون به صورت مجمل و تا انتها توضیح بدم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به تک تک شما همراهان کانال، امیدوارم در هر کجای که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. یک مطلب رو بارهای بار برای شما تکرار کردم و اون این هست که اگر میخواید به درجه های بالایی در زندگیتون برسید و مطالبی رو در زندگیتون به اصطلاحاً بجز حالا علوم غریبه اونهایی که در این راه هستند درهای نور برشون باز بشه، به پدر مادر به بزرگترهاتون خدمت بکنید. حتما شما عزیزان یک مطلب رو بارهای بار در زندگیتون حالا مخصوصا عزیزانی که در علوم غریبه مخصوصا این رو اصطلاحاً فکر کردن، این که در علوم غریبه چگونه به جز چله‌نشینی میتونیم به موفقیت برسیم. این بحث رو من فقط برای عزیزانی میکنم که در علوم غریبه میخوان گام بردارن. نگاه بکنید عزیزان، من بارهای بار در مورد یک سری مسائل براتون توضیح دادم. گفتم که شما اگر میخواید که من این رو دوباره دارم بازگو میکنم برای عزیزانی که شاید کلیپ های خیلی گذشته من رو ندیده باشن و یک بازگفتار بشه برای عزیزانی هم که از گذشته با ما همراه باشن. عزیزان نگاه بکنید، من بارها بهتون توضیح دادم، گفتم که اگر میخواید که در علوم غریبه پیشرفت بکنید باید مثل یک پرنده‌ای که دو بال داره شما هم دو مطلب رو در این راه بدونید. یکی مبحث نجومه، یکی ارتباط با عوالم هست. حالا این ارتباط با عوالم چگونه هست؟ خب خودتون میدونید دیگه، یکی از مهمترین راهاش همین چله‌نشینی هست برای اینکه شما بتونید با موجودات دیگه ارتباط برقرار بکنید و اصطلاحاً آنچه را که هست بتونید به دست بیارید. اما اینکه واقعاً راه‌های دیگری هست که شما بتونید به جز چله‌نشینی و چله‌نشینی کردن، ریاضت‌های چله‌نشینی به این راه برسید، امروز این رو برای شما میخوام توضیح بدم. ابتدا قبل از اینکه این مسئله رو بهتون توضیح بدم دوباره میرم سراغ انسان. نگاه بکنید عزیزان، من قبلا در مورد انسان توضیح دادم، گفتم که اگر شما یک انسان خودتون یا هر کی رو فرض بکنید یک انسان برای ارتباط با عوالم یا با هر چیز دیگری یک سری خب دوربرش حاله داره و یک چیزی در بدنش داره به نام مغز. در این مغز انسان اصطلاحاً سیگنال هایی رو ارسال میکنه، داد و گرفت داره در این سیگنال، در حالا سیگنال هایی که ارسال میکنه و میتونیم بگیم که مغز انسان هم فرستنده هست هم گیرنده. بجز اینکه حالا مغز انسان باشه، ما در بدنمون یک سری چیزهای دیگه هم داریم که سلسله اعصاب هست. مهمترین قسمت این اصطلاحاً سلسله اعصاب نخاع در بدن انسان هست. یعنی شما در ستون و فقراتتون اصطلاحاً می شود گفت که یک تنابی رو دارید که این رشته تناب عصبی بسیار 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 کمک میکنه. میخوام برم سراغ چی؟ میخوام برم سراغ نیرویی که اصطلاحاً این نیرو در راستای ستون و فقرات شما در این حالت شکل مارپیچ شروع میکنه به حرکت. و مهمترین چیزی که از حالا گذشته ها بوده، مخصوصا در فرهنگ های مختلف، به کندالینی اشاره میکنه.
همون نیرویی که وقتی شما اصطلاحاً اون رو به دست میارید، میتوانید برای اتصال به عوالم و همچنین امورات دیگه از آن استفاده بکنید. این انتهای پایینی عزیزان، انتهای پایینیه، یعنی انتهای قسمت پایینی نخاع. شما میرسید به چه؟ به چاکرای یکم که مهمترین چاکرا است. حالا من در مورد چاکرا هم قبلا صحبت کردم. چاکراها مناطقی در بدن هستند، در بدن انسان، که این مناطق کارشون چی است؟ وظیفهشون چی است؟ داد و گرفت انرژی. که حالا علتش چی از چاکرا ما مثلا گفتن به چاکرا؟ به خاطر اینکه چیزی مانند شیپور هست که به این صورت حرکت میکنه، نیم دور شروع میکنه به حرکت برای داد و گرفت. حالا اینکه در بعضی از قسمت‌های بدن ما چاکراهای اصلی رو داریم، شما اگر یک انسان رو، خب اکثر عزیزان این رو میدونن، از این قسمت بالا در مغز شروع میشه. 2 چاکرا ما داریم بدون اگزوز هستن، یعنی اصطلاحاً اگزوز میدونید در ماشین چه کار میکنه دیگه، برای پرت انرژی، یعنی فرایند اون رو داره و اصطلاحاً پرت انرژیش رو میده. شما در انرژی به اصطلاح کیهانی یا آن انرژی مغناطیس یا مگنتی که از کیهان میگیرید، از عالم ستارگان میگیرید، از عالم کیهان میگیرید، از طریق انرژی اصطلاحاً چاکرای هفتمتون وارد بدنتون میشه و یک اتصال هم دارید به چی؟ به زمین. ما اگر این رو مثبت فرض بکنیم و زمین رو همیشه منفی فرض بکنیم، اتصال مثبت منفیمون از طریق چاکرای هفتم و یکم هست. بقیه چاکراها در طول بدن هستند و شما از چاکرای ششم و همچون اگزوزش پشت هست، دوباره چاکرای پنجم اگزوزش پشت هست، چاکرای چهارمتون، چاکرای سومتون و همچنین چاکراهای دیگه بدنتون، که خب خیلی چاکراها ما در بدن داریم که این چاکراهای فرعی هستن در بدن. صحبت من چرا به سمت چاکرا رفت عزیزان؟ به دلیل اینکه ما بسیار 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 مهمتر از مباحثی مثل چله نشینی و این مسائل می توانیم به وسیله قدرتمند نمودن چاکراها، بدون اینکه شما ریاضت‌هایی بکشید برای اینکه بتونید اتصال پیدا بکنید، از طریق این چاکرا شما بتونید به عوالم متصل بشید و از اونها استفاده بکنید. حالا من یک مطلبش رو میگم و اصطلاحاً میشود گفت که یک دستوری هم میذارم در انتها که این دستور رو هم دستور ابتدایی هست که اون رو انجام بدید. این دستور رو و بسیار بسیار برای فعال کردن این انرژی برای شما کمک خواهد کرد. عزیزان تا اینجا همراه ما بودید و انشالله اگر عزیزان صلاح بر این دونستید که این کانال در دسترس بقیه عزیزان قرار بگیره و متوجه شدید این کانال به درد شما میخوره، برای اینکه این کانال در دسترس بقیه عزیزان، اونهایی که علاقمند هستن به راه درست برن، قرار بگیره، 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و بعد هم لایک رو زحمت بکشید بزنید. حتما در کانال عضو نشدید عضو بشید و زنگوله رو بزنید حتما. عزیزانی هم که میتونن به کانال کمک بکنن، این کانال هیچ اسپانسر مالی نداره، از طریق گزینه‌ای مثل گزینه سوپر تانکس میتونن به کانال و زیر کلیپ ها کمک بکنن. سپاسگزار میشم که این کانال خودتون رو حمایت بکنید برای اینکه بالنده بشه و در دسترس بقیه عزیزان قرار بگیره. خب حالا مهمترین قسمتی که شما میتونید در اون از این مبحث ارتباط گیری استفاده بکنید چه هست؟ مبحث چاکرایی در همین قسمت چاکرای اصلی هستن، چون ما میدونیم که چاکرای زیادی داریم، چاکرای فرعی هستن.
ما 7 چاکرای اصلی داریم و بقیه هم چاکرای فرعی هستن. 2 چاکرای فرعی قدرتمندمون در کف دست هامون هست که به صورت ترانسمیتر و رسیور یا گیرنده و فرستنده عمل میکنن. اما مبحث من امروز از طریق 3 چاکراست: چاکرای یکم، چاکرای چهارم و چاکرای ششم. شما از طریق این ختمی که میخوام بهتون آموزش بدم و این رو میتونید در زندگیتون استفاده بکنید و از اون بهره مند بشید. انشالله میتونید مقداری روی مبحث کندالینیتون به اصطلاح برای داد و گرفت بهتر کار بکنید و انشالله از اون بهره مند بشید. این مبحث کلی هست، یعنی اینکه این ختم تخصصی که اصطلاحاً برای چاکرای مختلف باشه نیست. این مبحث کلی هست برای چاکرای اصطلاحاً مختلف شما که علل خصوص یکم، چهارم و ششم. حالا این مبحث رو شما باید حداقل 21 روز عزیزان برایش مداومت داشته باشید. شما عزیزانی که حتما مباحثی مثل رفع چسبک رو انجام ندادن حتما انجام بدن. عزیزانی که چسبک رو انجام دادن انصراف از ماورا رو انجام بدن و اونایی که انجام ندادن این بحث الافاریت رو که در به اصطلاح پلیلیست واقعیات ماورا هست میتونید برید این رو در اونجا ببینید و دستور بسیار بسیار نایابش رو اونجا ببینید. چسبک رو هم در کانال رادیو ماورا بنده گذاشتم. عزیزانی که نمیدونن انصراف از ماورا در همین کانال هست، اصلا در اینترنت شما این رو هم بزنید میاره براتون. پس اینها رو حتما پاکسازی ها رو باید انجام بدید. بسیار بسیار مهم هست برای اینکه شما بتونید خلص انرژی داشته باشید، انرژیتون پاک بشه و از اون به اصطلاح چسبک هایی که روی شما هست، روی انرژیتون هست، از اون قلاب هایی که وصل شده و انرژیتون ناخالص هست رهایی پیدا بکن. این 21 روز رو از ابتدای ماه قمری باید شروع بکنید. ماه بهتر هست بادی باشه، بادی نشد ماه‌های دیگه هم اشکال نداره. حالا به چه صورت باید این رو انجام بدید؟ عزیزان دوستان، بارها هم تکرار کردم، مهم نیست در این کانال که به چه اصطلاحاً کیشی هستید، به چه دینی هستید، فقط به حضرت حق به یگانگی او متصل باشید، تسلیم باشید، کافی است. شما برای اینکه بتونید اصطلاحاً این ختم رو بگیرید نیاز به یک اتاق اصطلاحاً دارید که در این اتاق مزاحم نداشته باشید. یعنی در این اتاق کسی نباشه که بیاد شما در حین ختم هستید شما رو مثلا صدا بکنه یا 2-3 ساعت شما رو آزار نده و اصطلاحاً بتونید در اونجا این تجمیع انرژی رو داشته باشید. برای این کار یک سری ملزومات نیاز دارید. یک پارچه سفید یا به اصطلاح می شود گفت که حالا لباس سفید خودتون باید داشته باشید. این لباس سفیدتون باید کاملا بدون نقش و اینها باشه و یک زیرانداز سپید، لباس سفید می پوشید، یک زیرانداز می اندازید زیرتون، زیرانداز سپید باشه. سمت شما عزیزان به سمت غرب یا جنوب غربی باشه که میدونید جنوب غربی سمت قبله پیروان حضرت ختمی مرتبت است. برای این کار همیشه یادتون باشه 2 رکعت نماز قبلش داره. حالا عزیزانی که نماز در دینشون ندارن اینها اشکال نداره، ولی عزیزانی که میتونن نماز بخونن رو باید نمازشون رو بخونن، نیت میکنن به نماز مستحبی قربتاً الله و نمازشون در رکعت اول عزیزان بعد از حمد شما نیاز دارید به خواندن 7 بار سوره و شمس. در رکعت دوم بعد از حمد عزیزان شما باید سوره قدر رو 21 مرتبه بخوانید.
با یک بار بسم الله الرحمن الرحیم گفتن سوره رو پشت سر هم میخوانید. پس این میشه چی؟ نمازتون. بعد از این که نمازتون رو خوندید باید در همون اصطلاحاً جایی که میشینید بهتر هست یک شمع در جلوتون روشن بکنید. حالا 3 شمع هم شد اشکال نداره، حتما تحسین انجام بدید، اسراف انجام بدید. من در برنامه شب گذشته و برنامه‌های قبل و اصطلاحاً برنامه‌هایی که بوده تحسین رو گفتم، اسراف رو هم گفتم. میتونید از برنامه‌های گذشته استفاده بکنید و این رو ببینید. اگر عزیزانی که چاقو دارن چاقوشون رو به این سمت جلوشون بگذارن، ندارید هم مشکلی نداره، ولی تحسین اسرافتون رو انجام بدید. بسیار خوب. در همون حالتی که نشستید و نمازتون رو خوندید، کارتون تموم شد، سر به سجده میگذارید عزیزان و در سجده میگید یا رب العرش العظیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو هم 21 مرتبه میگید در سجده و تموم میشه میره. بسیار خوب. حالا که این رو شما انجام دادید و تمام شد، میبایست این چیزهایی رو که میگم بخونید. خب ابتدا همیشه گفتم 14 صلوات مخصوص و 14 استغفار مخصوص. استغفار مخصوص چه است؟ استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. صلوات مخصوص هم اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. بعد از این که اینها رو گفتید عزیزان میاد سراغ ختمتون. در ختمتون یک مقداری آب جلوتون باید باشه، یه مقداری هم گلاب میتونید داشته باشه. عزیزانی که انگشتر دارند، انگشتر عقیق، در دست راست انگشتریشون بکنن. خانم هایی که انگشتر عقیق دارن در این دستشون بکنن، آقایون در این دست، خانم هم در این دست و همراهشون باشه. اگر گردنبند عقیق دارید روی گردنتون بندازید و اصطلاحاً همراه باشه، بهتر هست. خب میبایست عزیزان آیه 35 سوره نور که بسیار بسیار معروف هست به آیه نور رو 21 مرتبه باید بخونید و در آب بدمید. بعد از اون که این رو خوندید، این رو با یک بسم الله الرحمن الرحیم میتونید بخونید. بعد از این که این رو خوندید 21 آیت الکرسی رو میخونید. بعد این که این رو خوندید هم سوره الملک عزیزان، این سوره رو باید 3 مرتبه بخوانید، 1 مرتبه هم سوره قاف. این رو همه رو با هم میخونید و در این آب میدمید. در انتها قبل از این که کارتون تموم بشه دست به دعا برمیدارید و دعا میکنید. میگید اللهم یا عالم الغیب و شهاده یا علیم یا خبیر یا سمیع یا بصیر. اللهم یا کاشف الغیب اکشف حجاب عن عینی و عن قلبی حتی انظر الی العوالم غیب به حق کاها یا عین صاد ها میم عین سین قاف. پس بسیار ساده. این رو باید 3 مرتبه بگید. بعد هم به زبان مادریتون میگید خدایا خداوندا ای صاحب این کائنات، بر من درهای این کائنات رو بگشا و عوالم غیبت رو بر من، نام مادرتون رو میگید، بگشا به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. بعد عزیزان در این 21 شب، هر شب اول که از این آب میخورید مقداری به صورتتون میزنید، غسل میکنید. گرچه من همیشه باز یادآوری میکنم اول هر ختمی، هر چیزی که بهتون گفتم، صبحش باید یه غسل بکنید. غسل نیته. یک کاپلانکار رو میخوام انجام بدم قربتن الله. این غسل مال کیه؟ مال شبه.
شب اول با همون آب یه مقداری آب اضافه میکنید، زیر پاتون یک لگن میذارید که اون آب یه مقداری که از اون خوردید به صورت و سینتون زدید، باید برید غسل بکنید با یک مقداری از اون آب قاطی میکنید و غسل میکنید. غسل هم غسل مستحبی است و نیت میکنید غسل انجام میدید. دوباره در این مطلب هر 7 شب باید شما یک بار غسل بکنید. مطمئناً عزیزان و دوستان گرامیان، شما هر 7 شب که انجام میدید مطمئناً تا قبل از شب 14 خیلی حکایت ها برای شما باز خواهد شد و خیلی دریچه ها برای شما باز خواهد شد. اگر خواستید انصراف بدید و عمل رو انجام ندید، 7 بار میگید انصرفو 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 انصرفو، یا انصراف دادم انصراف دادم انصراف دادم انصراف دادم، به حق سوره توحید. سوره توحید رو 7 مرتبه میخونید، میگید من انصراف دادم از این عملی که در اون انجام میدادم، هرچه به واسطه این عمل در زندگی من وارد شد و هرچه اصطلاحاً من به هر جایی متصل شدم، همه بندها و اتصالاتم رو از این عمل پاره میکنم و هرچی وارد زندگیم شد به محل خودش بازگرده، به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. انشالله عزیزان از این ختم بسیار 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 بی‌نظیر بهره مند میشید و انشالله یه خیراتی هم به دیگران بکنه، چه انصراف دادید چه عملتون رو انجام دادید. عزیزان دوستان کانال رو حمایت بکنید، این کانال به جز حمایت شما اسپانسری دیگری نداره. سپاسگزارم از همراهی شما گرامیان و عزیزان، برای بنده هم دعا بکنید و تا برنامه دیگر دادار پایدار یار و یاور شما.